حالتون چطوره بچه ها؟ من هرا هستم. خیلی خوش اومدیم به چنل یوتیوب من. توی این ویدیو میخوایم یه سری بزنیم به مدارس ایران، ببینیم توشون چه خبره و چه اتفاقایی که نیفتاده. افتاده ها رو ول کن، چه اتفاقایی که دیگه نیفتاده. قبل از اینکه بریم برای ویدیو، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. مرسی که تا الان با من بودین، خیلی دوستتون دارم، خودتونم میدونین. و اما برای مدارس، یادم ما میرفتیم مدرسه همیشه بزرگترمون حساب میبردیم. حالا جدیدن بچه‌هایی که دارن میرن مدرسه یه کارایی تو مدرسه میکنن که مختون سوت میکشه. بریم ببینیم چه خبره. برو اینا کاتاف قشنگ. ماشاءالله. دمشون گرم. سوخت موتورش فکر کنم. یکی دیگه. دمش گرم. بعد مراسم تدفین برگزار کردن دوستشون رو. دنگ فلافل هفت چنار رو بده. تطهیرش کرد. وای، هر کدومشون به یه ور دارن چیز میکنن. ولی فکر کنم دوستشون خواب بود. ما هم تو مدرسه وقتی بچه‌ها میخوابیدن هم کلاسیامون و اینا خیلی اذیتشون میکردیم، یا مثلا یه دفعه داد میزدیم برپا، بعد هر کی که خواب بود یه دفعه بلند میشد، اصلا یه حال خیلی بد اینجوری اینور اونور نگاه میکرد ببینه معلم اومده. خیلی خوش میگذشت زمان ما مدرسه. الان هم خوش میگذره. همیشه خدا مدرسه و دبیرستان بیشتر از دانشگاه خوش میگذره. آقا توی ماه رمضان یا کلا در ماه رمضان گفتیم پاسور حرامه بازی کردنش؟ Biz buradayıq, buralara gəlin. وای معلم دیریشون بود برگشت میگه که پاسور بازی کردن تو ماه رمضان حرامه. پشت کلاس پاسور. بچه‌های ته کلاس لایکو بکوبین، همونایی که پرتقال و نارنگی ته کلاس پوست میکندین بوش کل کلاس رو برمیداشت. بکوبین لایکو، تو کامنت ها بنویسین هم دیگه رو پیدا کنیم. من خودم به خاطر قدم همیشه میخواستم یا نمیخواستم مجبور بودم ته کلاس بشینم، یا یکی مونده به آخر میشستم یا کلا ته میشستم. یا بعد ته با بچه‌ها گرم میگرفتیم و خوراکی بخور اذیت کن و نامه بنویس سر کلاس مسخره بازی در آوردن. یادش بخیر. میخوام برگردم. شوخی با معلم نکن. میز معلم رو به چی آویزن؟ به این چیزا، به این لوله آبایی که برای آتش نشانی، چی میگن؟ سنسور آتش نشانی، به اونا وز کردش. تاب میخوام. میگه پای تو گیرم من یه چند وقته که بعد رفتنت دریا نمیرم بگیرم وای خدا، این پسرها خیلی خوبن. بله همونجور که میبینیم فشن شو مدرسه دخترونه است. وای چه ناز و قمیزی. یادش بخیر کلاس ما یه همچین چیزی بود. شیک میزنه وسط کلاس. کلاس نیست، ناموزه شماله. هتل ناموزه. هنوز تو ضبط ماشینم هایده دمشون گرم. آفرین. چه قدرت بدنی. تو کلاسشون اسمیلیت دارن.
بمب انداختن تو مدرسه. شیت. پسرها خیلی شجاعت دارن. شجاعت پسرها تحسین کردنیه واقعا. دمشون گرم. هم خیلی خوش میگذرونین هم خیلی شجاع هستین. بازم مدارس پسرانه. اینجا رو سانسور کنین. این حرکت رو منم نمیدونم. Only legends understand. بریم ادامه ویدیو. و مغز مریضت هم بشو با وایتکس بی تربیت. خب شد. وای خیلی خوبه. این گلا باز میشیم بسته میشیم. سخت چی کار میکنه؟ چجوری رفتی رو سقف؟ چجوری رفت رو سقف؟ دوار چقدر بد زدش با میز. Dominic Purcell دبستان پسران هستیم. رابین تونی امورین اولاسکو مارشال آلمان وید ویلیامز پول ادلستن روبرت نتر راکمون دانمار و سارا بین خالید چه افکتی هم بودشن فرار از زندان. آخ شاشم ریخ. این که کثیفه. ببخشید ای بی پدر میگم تو از زنگ اول نیست. وای هیچ وقت یادم نمیره. خیلی اتفاقا نه فقط تو مدرسه پسران، تو مدرسه دخترم خیلی زیاد میافتاد. میرفتی دستشویی یکی در رو نگه داشته بود برای دوستش، بعد هی در رو واز و بسته میکنه. اون بدبخت پشت 600 بار سکته ناقص میزد میخواست دستشویی کنه. یکی چند تاش که اصلا کلا قفل بود. مثلا میگم 10 تا دستشویی بود، 6 تاش قفل بود، اون 4 تا باقی مونده. 2 تاش همیشه کثیف بود. یکیش که بچه یعنی کثیف شده بود دیگه که تمیزش نمی‌کرد. یکیش هم که همیشه چایش گرفته بود. 2 تا باقی میموند. اون 2 تا باقی مونده یا یکی اینجوری داشت مثلا غذای چیزی می‌خورد یا با گوشی کار می‌کرد. یه دونه باقی میموند که اگه شانس می‌آوردی و پر نبود و کثیف نمی‌شد بعد از اینکه خالی شده بود. همیشه این داستان تو دستشویی بود. و اون دوستمون که بیشرف غذا واسه خودش نمی آورد، میومد از غذاهای ما میخورد. هر جا هستی خاک بر سرت. هیچ وقت یادم نمیره چه ضربه ای بهم زدی. و جالب اینجاست اون از افرادی هم که اینجوری بودن غذای دوستشون رو میخوردن، خودشون غذا می آوردن، اصلا پیداشون نمیکردی تو مدرسه به اون کوچیکی یه آدم رو توش پیدا نمیکردی. خیلی عجیبه. وای کشتی کرد. اوه دعوا واقعی شد. ای وای سر چه اوه نه دعوا مثل جدی شده. اوه که
چقدر بد داره دوام کنه. کلا این مدارس خیلی خوبه، یعنی بهترین دوران زندگی هر نوجوانی یا هر آدمی بهتره بگم دوران دبستانشه و دبیرستان که اصلا دور اول دوم محشره. چرا؟ چون اول که خیلی خوش میگذرنی، دوم مثلا برات هیچی مهم نیست، به هیچی اهمیت نمیدی، خوش میگذرونی، میگی، میخندی، اشتباه میکنی، بعد یه مدت یادت میره چون عشق اول تو پیدا میکنی. حالا کاری با ایناش نداریم. و دوران راهنمایی و دبیرستان از بهترین دوران زندگی هر فرده. حتی خاطراتش از سربازی و دوران دانشگاه بیشتره به نظر من. و انقدری که توی دبیرستان و راهنمایی بهت خوش میگذره، تو دانشگاه اصلا بهت خوش نمیگذره. دانشگاه یه جاییه که تو فقط باید بری برای درس خوندن، نه دوست آنچنانی میتونی پیدا کنی، نه زیاد بهت خوش میگذره. فقط میری که مثلا یه مدرکی بگیری که بتونی کار کنی. از دبیرستان دوم به بعد که میشه دانشگاه اصلا چیزای جالبی نیست. ولی تشویق نمیکنم که نرین و اشتباه براش نکنین. دوران زیاد خوش نمیگذره از نظر من توی دانشگاه. هر کسی با یه طرز فکری میاد دانشگاه که کلا هدف و راهش و طرز فکر همه چیش عوض میشه. یه آدم دیگه میشه وقتی وارد دانشگاه میشه. نمیدونم، اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما بهم بگین که پارتای سمترش هم بذارم. نظراتتونم و خاطرات باحالتونم توی کامنت ها برام بنویسین، همه رو میخونم. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. خیلی دوستتون دارم. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودین. مواظب خودتون باشین تا یه ویدیو دیگه. بای.